بروبکس، خوش اومدید به چنلم. من رضاییم و اینجا تکلیپسه. امروز قراره یکی از بیتای آلبومم رو تکمیل بکنیم. با من همراه باشید. خب بروبکس، ملودی که امروز در نظر گرفتم یکی از ملودی سایت اسپلایس که در واقع سعی کردم با سمپل بریم جلو و در واقع سمپل خوبه دیگه. هر چقدر بیشتر روش کار بکنی مغزتون بیشتر باز میشه، ایدای جدید میزنه به ذهنتون و میتونید کارهای جدیدتر و لاینای جدیدتر بهش اضافه بکنید. ولی خب اون کارا بیشتر برای پرو بیته. ما الان سعی داریم یه دونه سمپل و یه سری تغییرات روش انجام بدیم که دقیقاً واسه یه دونه آلبوم خوب باشه. ملودی که امروز ما داریم یه دونه ملودی در واقع یه پد امبینته که یه سری پیانو رودز و اون زیرش اضافه کردن که یه حالت بلتوری داره. تقریبا اینا با هم ترکیب شد و یه ریوربی روش آوردن، یه ملودی امبینت درست کردن که این ملودی امبینت خیلی خوبه و کلا هم این ملودی برای اعتراضی و اینا عالیه. تمپو ملودی خیلی بالای 170 در واقع قراره که با همین تمپو بریم جلو. یه سری قسمتش نیاز به تقویت داره چون خیلی امبینت، در واقع ما باید یه سری جاشو تقویت بکنیم. همین بیسشو میگیریم، بیس نیاز نداریم. یه قسمت های بیسش رو باید بگیریم دیگه، بیس رو تمیزتر بکنیم. قسمت های مید رنج رو در واقع یکم تقویت میکنیم با داینامیک و اینا. قسمت های مید تا هایش رو تقریبا یه بوست ریزی میکنیم و قسمت های تقریبا تریبل کار رو ما یه داینامیک خیلی کوچیک کردیم این قسمت ها که یکم این ساوند های فرکانسی مثل بل و اینجور چیزا یکم خوش نشون بده. ولی خب چون یه سری پدا گذاشتن اون زیاد نمیشه تقویت کرد چون یه سری حالت های دیستورشن و اینا هم بعد بهش روی میده. از شیپر باکس هم استفاده میکنیم. در واقع من دارم میخوام یه ذره یه ریورس هم بهش اضافه بکنیم دیگه، خیلی میشینه بهش مثل این که یکم الفو میکنیم با والیوم، در واقع یه حالت کیک استارتی رو بهش میدیم. قبل شیپر باکس یه دونه پورتال هم انجام میدیم. در واقع پورتال یه پلاگین گرینولاره که تقریبا بر پایه سری ذراتی رو تولید میکنه توی ملودی و همونو دیلی بهش میده و هی به جلو عقب میفرسته اون ذرات و ذرهایی که از خود ملودی تقسیم شدن و اونا رو هی جلو عقب میکنه. یه سری ریوربا بهش میده، یکم ریورسش میکنه، کلا یه سری افکت ها رو تولید میکنه با این پورتال که یه جور پورتال ملودی. یکم تقویتش هم میکنیم با CA2A. ضربش بشینیم. در واقع از پک جدید داداشتون که در حال آماده شدنه و اینترنت هم اینقدر ضعیفه که نمیتونم پخشش بکنم. ترپ تکی
وول 1 که کلا ترپه و خیلی هم کمکتون میکنه برای ساخت بیتای ترپ. خیلی هم گنگ، صدای خیلی خوبی داره. اون در واقع اون ضربایی که شما دلتون میخواد توی پکای دیگه پیدا بکنید، من یه جا جمع‌آوری کردم و گذاشتم اینجا به صورت فری داخل چنل تلگرامم اگه نت اوکی بشه. یه دونه اینم میزنیم فقط برای این قسمت. اوپن هت خیلی کمک میکنه برای بیتای فست. من دارم میخواد تا یه قسمتی تمام بشه این حتی ما که زیادی کشیده نشه. چیکار میکنیم؟ میایم داخل این انولوپ، اتک و هولد رو زیاد میکنیم، دیگه ساستین و اتک و ریلیز رو کم میکنیم، فقط هولد رو زیاد میکنیم و خیلی راحت میایم توی پیانو رول و دقیقا اینقدر ما میخواییم. کیک و اسنیر و اوپن هت اون بیس تمپلیت بیتای فست نیواسکولیه. اینا باید اول درست چیده بشن، بعد شما برید سمت رولا و چیزای دیگه. یه تمپلیت خیلی ساده میچینیم چون بیتای فست NFی خیلی به حالت ساده ای دارن، زیاد سخت نیستن، چون اون خود اون تمپوه و خود اون الفویی که ما انجام دادیم برای ملودی خیلی کمک میکنه واسه ورس طرف که ورس رو بندازه. میگیرین چی میگم؟ زیاد حالت نیاز نیست حتما حمایت بکوبه و اون کیک باشه خیلی کمک میکنه. کیک و اسنیر و اوپن هت. بچه این گزینه خیلی خوبیه، این لوپ میکنه دقیقا اون قسمت هایی که شما کامل کردید. کیک هم میتونید رول کنید شما، رول کیک هم خیلی خفنه. خب از یه سری پرکا هم باید استفاده بکنیم. این کیکو با این صدای در میکس کنید خیلی چیز خفنی در میاد. معمولا کیکای باونسی و با یه سری چیز توی صدای چوب و اینجور چیزا یا صدای مثلا جغجغه هم حتی شما میتونین بهش اضافه بکنید. جغجغه میتونین بهش اضافه بکنید، صدای خیلی خفنی در میاره. من توی یکی از ترکای قدیمی دو سال 3 سال پیش این ترکا داده بودن، یکی رفیقم پارسای دیگه، و اون کیکی که من داخل اون ترک استفاده کرده بودم کیکش صدای اون با یه صدای اینطوری صدای شونه بود، یکی صدای شونه رو یکی اینجوری خشت کرد، اونو با کیک اضافه کردم خیلی صدا کیکش باونسی شد. من با یه ویدیو درست کنم چی کیکای شما میتونین استفاده بکنین، اصلا کلا چه ساوندایی شما میتونین ترکیب بکنین صدای خیلی خفنی در بیارید. خیلی خوبه. صدای بانگ هم باله. بر ساید چین و اون الفو ساید چینی از کیک استارت تو استفاده کردم. این من نمیدونم چرا اینقدر چیزش خفنه، این ساید چینش خیلی باحاله. من نمیدونم، تلقینه فکر کنم. مثلا میتونیم از پرکای دیگه هم استفاده کنیم، مثلا وود و اینجور چیزا. یه جور ضد ضرب میزنه، خیلی خفن شده. ایتا رو گوش کنیم. از بیفور خوبه، بیفور شروع میکنیم.
آخرش میتونیم یه سری تریک های خفن تر بزنیم، مثلا ایتویتاش رو یکم تریگر تر بکنیم. بریم سراغ حد. اینم برای یه سری رولای کوچیک رو استرچ میذاریم. یه دونه دیگه هم واسه رول استفاده میکنیم. تایم رو حواستون باشه این روی استرچ میزنین یه ذره تایم میزنن، تایم رو نابودش کنید. یه دونه دیگه هم میخوایم. اینا رو این حایت ها رو میگه حایت کل سوزنی گرد. میرین چی میگم؟ یکم سوزنیه ولی گرده یکم و خیلی اینجوری نرمه و خیلی حایت فیلتر شده، خیلی تمیزه این هیت. حالا ما یه دونه حایت از پک قبلی اونم ور میداریم. خب یکم ارنجش هم میکنیم، اسپیچ چنل میزنیم و داداشمون رو میاریم داخل بازی. الان تمام صدایی که استفاده کردیم و دونه دونه میندازیم داخل مسترمون. برای قشنگی کارم یکم خوشگلش میکنیم. یه قسمت هایی از ضربمون رو ریکورد میکنم و از داداشمون ادیسون استفاده میکنم که پیچش کنیم با کیک و 808. نه فقط خود حایت و یه سری اسنیر و پرک. میایم اینجا توی تایم و این قسمت یه تایم مال داره. این تایم مالو اکسپتش بکنید. فقط دقت کنید حتما باید روی این خطش باشه که دقیقا یه جور در واقع نصفش خود ضرب. اگه دقت کنید اندازش شد 2 برابر. سری از ریورس هم استفاده میکنیم. ریورس های جی کاکتوس خیلی خوبه به نظرم الان تو این وضعیتش. جی کجایی و بیایم پایین قشنگ دید رو داشته باشیم. ریورس باید از کرش استفاده کنم. چون از این هم استفاده کنم. میتونیم از یه دونه کرش استفاده بکنیم، بعد اونو با گروز بیت یه ذره اینجوری گیتش هم بکنیم. آره خوبه. تیم آجی رو پولیس هم استفاده کنیم. یکم پیچ داونش کردیم. یه دونه دیگه هم درست میکنیم که از این طرف هم ریورسش کنیم. برای ریورس کردن میتونیم بیایم اینجا ولوم استفاده کنیم. چی شد؟ آره والا نون بربری آیس لت شانسی. چرا به ذهنم نرسید؟ سه ذره روی ذره‌هاشم بریم.
عکسی هم بود از یکی از بیت‌های آلبومم، تکمیلش کردم، خیلی خفن شد. مثلا یهو شانسکی دستم خورد، ملودی پیچ شد و یهو دیدم واو اصلا ذهنم نرسید و شانس کمک کرد. و یکی از بیت‌های آلبوم تایپش هم تقریبا تایپ NF و توکن بود، کم باز ارنج اینا کار داره. کلا سعی دارم کل آلبوم من بهتون نشون بدم دیگه، توی چند تا ویدیو بلاگ بهتون نشون بدم. حتما اون دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو بزنید و نزنیدم من اینقدر هر روز دیگه ویدیو میذارم که دیگه شما رسوا میکنم. آخر میگن بزنید و سوال دیگه نمیکنم، لایک کامنت سابسکرایب بکنید. من رضایی ام، اینجا تکیلوبسه، اینجا بهتون یاد میدیم چجوری با کامپیوتر کیبورد موزیک بزنید.